میدونی من حتما توی زندگیم یه کار خوب کردم که پاداشم الان به دست آوردم. چه پاداشی؟ این پاداشم. بازم فکر کن، شاید مجازات گناهات باشم. اینطور نیست. مجازات انقدر قشنگ نیست. اگه مجازاتم باشی پس هیچ وقت از این مجازات ناراضی نیستم. که اینطور؟ مطمئنی که خسته نمیشی؟ نمیدونم، اما وقتی کنارمی اصلا خسته نیستم. چی شدی؟ امروز چرا دوست داشتنی شدی؟ اینجوری نباشه؟ باش، اما باشه، دیگه میرم. من فهمیدم چرا اینقدر دوست داشتنی شدی. چی فهمیدی؟ زیاد خرید کردم مگه نه؟ خرجت زیاد شد نه؟ قول میدم دیگه خرید نمی کنم. خودم پول در میارم، میتونم برای خودم خرید کنم. خرید نمی کنم. بریم بیرون؟ باشه، منم حاضر میشم. گوش کن، ما با داداش عظیمینا میخوایم بریم تور شهری. گفتم که مام حاضر میشیم. باشه. خوبه. 10 دقیقه دیگه. باشه، عالیه.